شما هم از اون دسته آدمایی هستین که دوست دارین برین کمپینگ اما حوصله دردسراشو ندارین؟ میخوام یه نوع از گردشگری رو بهتون بگم که میتونین با خیال راحت طبیعت رو در آغوش بگیرین و در عین حالم احساس آرامش و آسایش داشته باشین از لحاظ امکانات. میتونین صبح روی نوک قله یا توی یه جنگل سرسبز درندشت از خواب بیدار باشین و تمام امکانات رفاهی هم در دسترستون باشه. اقامتگاه‌های خاص با دکوراسیون خیلی شیک که امکانات رفاهی مثل تخت خواب، آشپزخونه، حتی وان آب گرمم دارن. و دیگه اصلا نگران نیستین که حالا چجوری چادر بزنم، چجوری چادر رو جمع کنم، اصلا دستشویی صحرایی چجوری برم من. این دستشویی یکی از مهمترین دلایلیه که خیلی ها اصلا نمیرن تو طبیعت کمپ کنن یا تورای کمپی و اصلا شرکت نمی کنن. که اصلا نگران گرما و سرما و اینجور داستانا هم نیستی. در واقع همه چیز برای یه سفر رویایی و خاطر انگیز فراهمه. حالا این نوع گردشگری چیه؟ گلمپینگ واژه‌اش توی سال 2005 متولد شد. البته خب ریشه‌های تاریخی قبلی داشته، اما اینکه به عنوان گردشگری بخواد پا به عرصه صنعت گردشگری بزنه از این سال بود. این واژه از دو ترکیب glamorous and camping تشکیل شده که به معنای زندگی کردن و یا اقامت چند روزه توی چادرهایی با امکانات لوکسه. این که میگم ریشه تاریخی داره، مثلا براتون مثال بزنم، خونخواری رو که همتون میشناسین، ایشون هم اینجوری سفر میکرده. حالا کی؟ چنگیزخان مغول هم این کارهای لوکس میکرده، حالا در کناری که کلی آدم میکشت و اینا. بر اساس روایت‌های تاریخی چادر چنگیزخان بسیار استادانه همیشه برپا می‌شده و همیشه تو هر منطقه‌ای که میرفته جنگ می‌کرد و بعدش می‌خواسته استراحت کنه، اون منطقه رو با اون چادرها خیلی لوکس درست می‌کردن براش. این روزا این نوع گردشگری طرفدارای خیلی زیادی پیدا کرده. یکی از مهمترین کشورها که همسایه ما هم هست و خیلی روی گردشگریشون خوب کار کردن ترکیه است. ترکیه یکی از اصلی ترین برگزار کننده های این نوع گردشگریه و تونستن با همین نوع سبک گردشگری توریستای زیادی رو جذب کنن. خالی از لطف نیست که بگم نمایشگاه گردشگری امسال که من رفتمم یه چند نمونه از این نوع چادرها رو گذاشته بودن و اجاره میدادن و اونها خودشون تور هم برگزار میکردن و شما میتونین اینو داخل ایران هم در حال حاضر تجربهش کنین. حالا توی این سفرها برای اون اقامتگاه‌های موقت از متریال‌های مختلفی استفاده میشه. یکیش چادرها هستن. البته که این نوع چادرها با اون چادرهای مسافرتی که تو ذهن هممون هست خیلی فرق میکنه. در واقع خیلی بزرگتره، میتونین توش قدم بزنین، تخت خواب بادی اونجا نصب کنین، حموم و یه فضای نشیمن و کمد لباس و یعنی هر چیزی که تو خونتون دارین و میتونین اونجا هم اجرا کنین. یه نوع دیگه از این چادرها هم هستن که گنبدی شکلن و ظرفیت بین 3 الی 10 نفر آدمو داخل خودشون دارن که به خاطر نوع سازه‌ای که هستش این چادر استحکام خیلی بالایی هم داره. انواع دیگه این نوع اقامتگاه میتونم به خیمه‌های اشاره کنم که خیمه‌ها از الگوی خیمه‌های سرخپوستای آمریکای شمالی الهام گرفته شده. پاد هم یه نوع دیگه از این نوع اقامتگاه هاست که توی کشور انگلستان طراحی شده از همونایی که خاندان سلطنتی استفاده می‌کردن و الان خیلی توی قاره اروپا و آمریکا هم رایجه. پادها در واقع کلبه‌ها و کابین‌های کوچیکی هستن که به شکل چادر طراحی شدن. و نوع دیگه از این نوع اقامتگاه‌هایی هستش که شما خودتون زیاد دیدین. ون‌ها و کاروان‌هایی که
یا خودشون به تنهایی ماشینن یا اینکه میتونید به ماشینتون وصل کنین و جاهای مختلف برین. یه مزیتی که این نوع اقامتگاه داره نسبت به بقیهش اینه که قابلیت جابجایی داره و شما میتونین هم جاهای مختلف رو با این کاروانها تجربه کنین. من خودم یکی از کسایی بودم که وقتی بچه بودم همیشه آرزو داشتم که حداقل برای چند روزم که شده بتونم یه خونه درختی داشته باشم و توش بتونم اقامت کنم که به لطف گلمپینگ این رویا به واقعیت تبدیل میشه. جذابیتش هم زمانی دوچندان میشه برای من که توی یه جنگل پر از درخت و بکر باشه. در آخرم بهتون بگم این حسی که از این نوع سفر تو دل آدم ایجاد میشه یه جوریه که اصلا نمیشه با واژه توصیفش کرد و امیدوارم قسمت بشه که هممون تجربهش کنیم. اگه دوست داشتین براتون از این سفرهای خاص و جذاب بگم منو حمایت کنین. خداحافظ.